طرز تهیه لازانیا. لازانیا یک غذای معروف ایتالیایی هست که به انواع مختلف پخته میشه و این قسم که من پخته میکنم روشش بسیار آسان و خوشمزه است و اولادایم بسیار دوست دارن. مواد لازم: 2 عدد پیاز متوسط، 3 حبه سیر، تقریبا 1 گیلاس روغن، 500 گرم گوشت کوفته بدون چربی، 1 قاشق چایخوری مرچ سیاه، 2 قاشق چایخوری زردچوبه، 1 قاشق چایخوری تخم گشنیز میده شده، 1 قاشق چایخوری دارچین، نمک به اندازه دلخواه، متر 250 گرم، سس بانجان رومی 500 گرم. اگر سس نداشتین میتونین از روی بانجان رومی استفاده کنین. 3 قاشق نانخوری لازم داریم. 2 قاشق نانخوری سرچ ساس. خمیر لازانیا 500 گرم که خمیر لازانیا به دو صورت در بازار پیدا میشه. یک قسمش هست که باید قبل از اینکه استفاده کنیم جوش بدیم و قسم دیگه‌اش که من امروز استفاده میکنم جوش دادن لازم نداره. پنیر پیتزا 450 گرم. شیر 1 لیتر یا به اندازه 4 گیلاس. آرد 120 گرم یا 1 گیلاس. نصف روغن که داشتیم در دیگ مندازیم و پیاز و سیر خوب ریزه میکنیم و دو اضافه میکنیم و میمونیم که آستا گلابی شود. حالا وقتش رسیده که گوشت اضافه کنیم و خوب همراه پیاز گت کنیم. گوشت ما همراه پیاز که خوب گت شد سر دیگه میمونیم تا گوشت ما آستا پخته شود و سرخ شود. تا وقتی که گوشت ما پخته میشه ما میتونیم سس سفید درست کنیم. در این سس اول روغن در تخم پزی میندازیم، نصف روغن که مانده بود باقی مانده بود آرد اضافه میکنیم و شعله گاز خود بسیار ملایم نگاه میکنیم و آستا آرد همراه روغن گت میکنیم تا آستا سرخ شود و قدر سرخ کردن زیاد کار نداره، اما قدر که بوی مخامی آرد گرفته شود. گوشت ما تقریبا نیم پس شده و حال وقتش رسیده که ما متر بهش اضافه کنیم، چون متر هم یک مقدار وقت لازم داره که کمی پخته شود. وقتی که متر اضافه کردیم خوب همراه گوشت گت میکنیم. وقتی که متر گوشت خوب با هم دیگه گت شدن مصالحه خود اضافه میکنیم. اگه خوش داشته باشین که سبزیجات دگام در این سس لازانیتان اضافه کنین، میتونین از زردک، از لوبیای سبز یا هر سبزی که خودتون دوست داشته باشین به مقدار دلخواه در این سس در این قسمت اضافه کنین. مصالحه رو همراه مواد خود خوب گت میکنیم تا خوب با هم دیگه مخلوط شون و کمک سرخ شون تا خود امی مواد ما مزه دار شود. همونطور که میبینین آرد ما تقریبا سرخ شده، کم رنگش تغییر کرده و قدر زیاد لازم نیست که سرخ شود. قدر که کم بوی آرد حس کنیم کافی است. میتونیم شیر اضافه کنیم. باید داشته باشیم که شیر کم کم اضافه کنیم. اول یک کمی شیر مندازیم، خوب همراه آرد گت میکنیم. بعد از اینکه خوب همراه آرد گت شد باز بقیه شیر رو یک جایی میتونیم اضافه کنیم. وقتی که آرد و شیر با هم دیگه خوب گت شدن و سس یک نواخت شد میتونیم مرچ سیاه و نمک اضافه کنیم. مرچ و نمک همراه سس گت میکنیم و دقت کنیم به غلظتی که ما میخوایم امیال بسیار مناسب است. زیر گاز گل میکنیم و سس ما آماده است. گوشت ما امیال آماده است برای اضافه کردن رب بانجان رومی یا سس بانجان رومی. در یک ذره زیاد لازم داریم ما سس، تقریبا 500 گرم اضافه میکنیم چون مواد ما باید لابدار باشه. اگر میخواین که لازانیا کم تندتر شه میتونین سرچ سس اضافه تر کنین. چون لازانیا ما یک مواد لابدارتر لازم داره، 1 گیلاس آبجوش بهش اضافه میکنیم. تقریبا 1 دقیقه وقت کار داریم تا این مواد به دیگه گت شوند و سر لاب بکشه و سر روغن بیاد. ظرفی که برای لازانیا ما لازم داریم یک ظرف مستطیل، یک کم چقار و بتانیم گیر داخل داش بانیم. اولین لایه گوشت است و چون که خود گوشت ما روغن داره لازم نیست که ما زیر ظرف چرب کنیم و دقت کنیم که تمام قسمت های ظرف مواد داشته باشه.
دومین لایه سس سفید است که در این گوشت مندازیم و این یک کمک غلیظ است. پخش کردنش در کل قسمت ها مشکل است. در روی قاشقی را تا جایی که میتونیم قسمت میکنیم، در تمام قسمت ها میرسانیم و روی زو پنیر مندازیم. وقتی که پنیر در داش مانده میشه، پنیر با می سس سفید گت میشه و به کل قسمت های گوشت میرسه. بعد از پنیر خمیر لازانیا رو میمانیم، میره دقت میکنیم پلو دو پلو بچینیم، زیاد سر به سر نباشه. در قسمت هایی که میبینین ظرف خردتر از همین خمیر است، میتونین خمیر از وسط نصف کنین یا بشکنین و مو اندازه ظرف تیار کنین. و بعد از اینکه ما خمیر رو در کل قسمت های ظرف رساندیم، قسمت بعدی باز دوباره هم گوشت مندازیم و بعد از هم دوباره لایه دوم سس سفید و پنیر رو همینطور ادامه بدیم تا که تمام مواد ما و خمیر ما خلاص شود و دقت بکنین که ظرفتان خیلی تا بالا پر نشه، به خاطر که وقت زیر حرارت خودش یک کمک بالا میه و ظرف تا آخر میگیره. همونطور که میبینین لایه آخر لایه گوشت و سس سفید و پنیر است و بعد از اون ما سر ظرف خود همراه آلومینیوم میپوشانیم. خوب 4 طرفش بسته میکنیم و همراه کارت چند تا سوراخ میکنیم. درجه داش به 350 درجه فارنهایت یا 180 درجه سانتیگراد تنظیم میکنیم و لازانیا رو به مدت 45 دقیقه داخل داش میمانیم. بعد از 45 دقیقه کاغذ آلومینیوم رو پس میکنیم و تقریبا نزدیک 25 دقیقه لازم داریم تا روی لازانیا سرخ شود.